یه خواهش داریم از تو پروردگار، تا پاک ما نکردی خاک ما نکنی یا رب، تا پاک ما نکردی خاک ما نکنی یا الله. گر بر تو نگریم از جمله پادشاهانیم تاج بر سر که بنده تو هستیم، و اگر به خود و به گناه خود نگریم از جمله خاکسارانیم خاک بر سر یا الله. آن لحظه ای که دست و پایک میزنیم و جان میکنیم و آن طرف شیطان و این طرف فرشتگان استادستند، به داد ما برس پروردگار که ایمان ما را شیطان نرو باید. الهی به داد ما برس در اون لحظه ای که پدر و برادر و همسر و دوست و آشنا همه ما را در لحظه تک تنها می سپارند. خدایا تو به داد ما برس یا الله. به لحظه ای به داد ما برس که مارهای کچل دویده به قبر ما داخل میشن، تو به داد ما برس. در اون میدانی که ما طرف رسول خدا میدویم اگر رویشان از ما دور میته تو به داد ما برس و روی پیغمبر گرامی رو به طرف ما دور بیته یا الله. در اون میدانی که تو از زیر عرش صدا میکنی لمن الملک اليوم لله الواحد القهار، در اون میدان به عزت با پروردگار نکنی. الهی در میدانی که میلیون ها به جهنم میفتن و میلیارد ها هم به جنت و ما حینان استاد هستیم که ما دوزخیم یا جنتی، در اون میدان به داد ما برس و نامه اعمال به دست ما بده. مسلمان پروردگار کسی است که او میدان حاضر بدانه، مرگ را حاضر بدانه، قبر را حاضر بدانه. یا الله همین لحظه تو به ما توفیق بده که ما حاضر بدانیم و مهمتر از همه اینها تو ما را میبینی و ما قانون تو را زیر پای میکنیم، تو ما را میبینی و ما معصیت میکنیم، تو ما را میبینی و ما رذالت میکنیم و پستی مینماییم و باز تو صبر میکنی و باز تو حلم میورزی و باز تو گذشت میکنی، چون ما بنده تو هستیم، چون ما امت پیامبر تو هستیم، چون ما را تو خلق کردی یا پروردگار، به خاطر خلق نکردی که به جهنم بیندازی. تو دوست داری که ما تو را اطاعت کنیم، ما جنت بریم، توی را دوست داری پروردگار. پس تو ما را توفیق بدی یا الله، ما را توفیق بدی که صبح نگوییم فردا نگوییم. تو بی پروردگار اگر همه گریه نمی کنه یک تعداد از سوز دل می گریند.